میکنید شما میتونید معشوق حضرت ولی عصر بشید. شما میتونید معشوق حضرت ولی عصر بشید. راز داستان حضرت یوسف که احسن القصص است، عشق زلیخا به یوسف نیست. از این عشقها در دنیا زیاد اتفاق میفته. چجور چیزی که این همه تکرار میشه احسن القصص میشه؟ شما قبول میکنید؟ عشقی که معشوق خودش رو با اتهام به زندان انداخت. راز داستان حضرت یوسف زندان افتادن و قعر چاه افتادن حضرت یوسف نبود. کم یوسف ها در طول تاریخ به زندان نرفتن، کم قعر چاه نیفتادن، کم قطعه نشدن. او که به پادشاهی هم رسید. راز داستان حضرت یوسف این نبود که یوسف زیبا بود، از اون زیباتر فراوان بوده. رازش این نبود که یوسف گناه نکرد، گناه نکرده های در چنین صحنه هایی فراوان بودن در طول تاریخ، فراوان. راز داستان یوسف این بود که یعقوب پیامبری بود، امام یوسف بود. اینقدر به خاطر پاکی یوسف عاشق او بود که در دوریش آنقدر گریه کرد که نابینا شد. و اینقدر این پیامبری که اشتباه نمی کند در عشق یوسف قوی بود، پیراهن یوسف را به سمت یعقوب حرکت دادن، گفت بوی یوسف هم میاد. و اینقدر این عشق هنوز که هنوز است سر به مهر است که بزرگتر او پیراهن او را به چشم گذاشت، چشمانش بینا شد. خدای من، یعنی یک امام مأموم خود را اینقدر عاشق می شود؟ یوسف باشد چرا نه؟ امام شما به شما عشق خواهد ورزید، شما معشوق مولاتون خواهید بود. آنچنان که یعقوب به یوسف عاشق بود، آنچنان که یعقوب به یوسف عاشق بود. باور میکنید شما میتونید معشوق حضرت ولی عصر بشید؟ آقا صبح به عشق شما چشم باز بکن. اون عشق فهمیدنی نیست. میدونید اصحاب حسین با حسین چه کردن؟ اینها معشوقه های حسین بودن. سر حبیب ابن مظاهر آمد، حرفی زد که سر علی اصغرش زد. خونه های علی رو به آسمان میفرستاد، صدا زد هون علی ما نزل بی انه بعین الله. خدا چون تو داری میبینی تحمل میکنم. همین حرف و سر رفیق خودش حبیب ابن مظاهر زد، سر حبیب رو زانو قرار داد، گفت خدا چون تو میبینی من تحمل میکنم. لحظه آخر به حسین گفتن آقا میایی یا نه؟ ما حاضریم تو رو نبریم، تو به شهادت نرسی. تو روایت نوشته اگر تو شهید بشی مقامت بیشتر از این نمیشه پیش ما، شهیدم نشی مقامت کمتر نمیشه. پاسخ حسین علیه السلام این بود خدایا منو به شهدا ملحق کن، نمیتونم بعد اینا ادامه بدم. عشق مولا به مأموم خودش. دیدن امیرالمومنین داره گریه میکنه، بین کشته ها میگرده. گفتن آقا کجا میری؟ فرمود عمارمو میخوام، عمارمو میخوام. یعنی یک امام مأموم خود را اینقدر عاشق میشود. یوسف باشد چرا، یوسف باشد چرا.